سلام دوستای عزیزم، ممنونم از تماشای این ویدیو. آموزش این پترن قشنگ رو داریم. امیدوارم حالتون خوب باشه و هر جا که هستین سلامت باشین. امروز قراره که یه پترن خوشگل رو با همدیگه ببافیم که کاربردش بیشتر برای رومیزی هست. حالا هم میتونیم به عنوان رانر استفاده کنیم، همین که پهنای بیشتری زنجیره بزنیم و به عنوان رومیزی ازش استفاده کنیم. حالا تعداد زنجیره هایی که باید سر بندازیم نکته اصلی این پترن هست که الان من خدمتتون عرض میکنم که به چه صورت باید زنجیره بزنیم. تعداد زنجیرهایی که باید بزنیم این هستش که شما باید 9 تا بیاین و به اندازه پهنای میزتون زنجیره بزنین. توجه فرمودید؟ مثلا 9 تا 10 تا 9 تا 8 تا به این صورت شما باید زنجیره بزنین و اون مقداری که سر انداختین به اضافه 8 تا بیشتر. توجه فرمودین؟ پس مضربی از 9 رو باید سر بندازین و اون مضرب رو وقتی که تعدادش رو سر انداختین به اضافه 8 تا بیشتر در آخر به تعداد زنجیره هاتون اضافه میکنین. خب دوستان ببینید الان من 36 تا زنجیره سر انداختم، یعنی 4 9 تا 36 تا. حالا به اضافه 8 تا بیشتر الان در آخر سر میندازم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا. میایم و توی خونه هشتمی، یعنی از همین زیر قلاب میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. تو خونه هشتمی یه دونه پایه بلند میزنیم و بعد 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و 5. و از اینجایی که پایه بلند بافتیم از خونه بعدی میشماریم و تو خونه نهمی ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. تو خونه نهمی یه دونه پایه بلند میبافیم و مجددا 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و 5. و بعد همین جایی که این پایه بلند رو بافتیم در کنارش مجددا یه پایه بلند دیگه میبافیم به این صورت. حالا برای اینکه از این قسمت که یه پایه بلند 5 زنجیر و یه پایه بلند رو بافتیم بریم سراغ بعدی، این وسط 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و 5 تا. و از همینجا که این پایه بلند رو بافتیم از خونه بغلیش میشماریم. 9 تا خونه میریم جلو. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. و توی خونه نهمی دوباره همون بافت و مثل اینجا پیاده میکنیم، یعنی یه دونه پایه بلند 5 زنجیره 3 4 و 5 و همونجا در کنار اون پایه بلند اولی تو همون خونه دوباره یه پایه بلند دیگه. ببینید. و حالا باز میخوایم از این بافتی که اینجا پیاده کردیم بریم سراغ بعدی. مثل همینجا 5 تا زنجیره میزنیم. باز 1 2 3 4 5 و 9 تا خونه رو میشماریم میریم جلو. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. و اینجا توی خونه نهمی یه پایه بلند 5 زنجیر و همونجا در کنار اون پایه بلند اولی دوباره یه پایه بلند دیگه میبافیم. و حالا دوباره میخوایم بریم سراغ بافت بعدی. 5 تا باز زنجیره میزنیم و دیگه ببینید الان کار من رسیده به انتهای رج، به خاطر اینکه خب 36 تا سر انداخته بودم دیگه. 4 9 تا 36 تا با یه 8 تا هم بیشتر. اینو من برای آموزش کم سر انداختم. حالا برای شما به همین صورت که الان خدمتتون توضیح دادم میبافین تا برسیم به انتهای رجتون. وقتی رسیدین دیگه به انتهای رجتون این خونه آخری رو میان یه پای بلند میزنین
و به جای 5 تا زنجیره حالا 3 تا زنجیره میزنیم. اینجا که الان 3 تا زنجیره زدیم، حالا 2 بار نخ روی قلاب میندازیم و همین پای بلندی که الان بافته بودیم در کنارش قلاب رو میبریم و نخ میگیریم و این پایه رو میبافیم طی 3 مرحله. به این صورت و رج برای ما تموم میشه و حالا باید بریم سراغ رج دوم که الان بهتون میگم که به چه صورت رج رو شروع میکنیم. برای شروع رج دوم 4 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و 4. کارمون رو برمیگردونیم و توی این خونه میایم و 6 تا پای بلند میبافیم در کنار هم. یه دونه، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا و اینم 6 تا. و بعد ببینید این 5 تا زنجیره که رج قبل زده بودیم توی سومی اینجا دیگه زنجیره نمیزنیم، همینجا توی سومی قلابو میبریم و یه پای کوتاه میبافیم و باز بدون زنجیره میایم حالا وسط این پایه‌ای که رج قبل پیاده کرده بودیم و 6 تا پای بلند در کنار هم میزنیم. 1 2 3 4 5 و 6 و بعد 3 تا زنجیره و همینجا مجددا همینجا که 6 تا پای بلند رو بافتیم دوباره 6 تا پای بلند دیگه میزنیم. 1 2 3 4 5 و 6. ببینیم به این صورت این کناره کار ما هستش، اما دیگه وسط ها به این صورت دیگه بافت و پیاده میکنیم و حالا بدون هیچ زنجیره‌ای باز ببینید اینجا که 5 تا زنجیره زده بودیم اینجا دیگه زنجیره الان نمیزنیم، میایم وسط سومی و یه پای کوتاه میزنیم. 1 2 و این سومی پای کوتاه میزنیم. پای کوتاه که اینجا زدیم حالا این وسط مجددا این همین بافت رو پیاده میکنیم، یعنی 6 تا پای بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6 و حالا 3 تا زنجیره میزنیم باز و همینجا دوباره 6 تا پای بلند دیگه میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6 و مجددا وسط این سومی یه پایه کوتاه و مجددا اینجا که رسیدیم عین همینجا 6 تا پایه بلند 3 زنجیر و همینجا دوباره 6 تا پایه بلند و عین اینجا پیاده میکنیم و میبافیم و دوباره یه پایه کوتاه این وسط سومی از این قسمت مثل اینجا یه پایه کوتاه میزنیم. دوستان من تا انتهای رج بافتم و اینجا 6 تا پایه بلند داخل این خونه آخری بافتم و حالا برای اینکه دیگه این رج تمام بشه 2 بار نخ روی قلاب میندازم و همینجا کنار پایه بلند قلابو میبرم و این پایه رو طی یه مرحله 2 مرحله و 3 مرحله میبافم و دیگه این رج برای ما تمام میشه. حالا برای شروع رج 3 میایم رج رو با 7 تا زنجیره شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 6
6 و 7 و حالا کارمون رو برمیگردونیم و همینجا که این 7 تا زنجیره رو زدیم همین پایینش میایم و یه پای بلند میبافیم اینجا و بعد 5 تا زنجیره 1 2 3 4 و 5 و حالا میایم وسط این دو تا. ببین اینجا رو دیگه کاری نداریم، اینجا این وسط که رج قبل مال رج قبل بودش اینجا میایم و یه پای بلند میبافیم و بعد 5 تا زنجیره میزنیم 2 3 4 و 5 و همینجا دوباره در کنار هم پای بلنده که زدیم دوباره یه پای بلند دیگه میبافیم. ببینین بافتتون باید به این شکل در اومده باشه و حالا با 5 تا زنجیره اومدیم این بافت رو پیاده کردیم، دوباره با 5 تا زنجیره از اینجا خارج میشیم 2 تا 3 تا 4 تا و 5 تا و مجددا میایم این وسط یه پای بلند میزنیم و باز 5 تا زنجیره 2 3 4 و 5 و همینجا در کنار این پای بلند این وسط دوباره یه پای بلند دیگه میزنیم و همینجوری تا انتهای رجتون رو به این شکل کامل کنیم. دوستان ببینید من بافتم و رسیدم به انتهای رجم و حالا اینجا انتهای رج که رسیدیم 5 تا زنجیره رو میزنیم و ببینید بالای این پایه سوبلی که بافته بودیم میایم و اینجا یه پای بلند میزنیم و بعد 3 تا زنجیره میزنیم. وقتی انتهای رجتون دیگه رسیدین 3 تا زنجیره و مجددا 2 بار نخو روی قلاب میندازین و همینجا که پای بلندتون رو بافتین دوباره این پایه رو که حالا اسمشو سوبل یا دوبل ببینیم چون که 2 بار نخو روی قلاب میندازیم عده‌ای به این میگن پایه دوبل و چون طی 3 مرحله بافته میشه یه عده بهش میگن پایه سوبل. حالا به هر حال هر چی که اسمش هست 2 بار نخو روی قلاب میندازیم و برای انتهای رجتون به این شکل این پایه رو میبافیم. حالا برای شروع رج چهارم رج رو با 4 تا زنجیره شروع میکنیم 1 2 3 و 4. ببینید این ابتدا و انتهای رج باید به این شکل شده باشه و حالا رج رو با 4 تا زنجیره شروع میکنیم و در ادامه الان میگم خدمتتون که چجوری باید پیش بریم. رج 4 رو با 4 تا زنجیره شروع میکنیم که الان من اینجا 4 تا زنجیره رو زدم و اینجا میایم و 6 تا پای بلند میبافیم یه دونه 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و 6 تا. این 6 تا پای بلنده که بافتیم باز بریم مثل دو رج قبل میایم و وسط این 5 تا زنجیره یعنی توی زنجیره سومی یه پای کوتاه میزنیم دیگه زنجیره چیزی نمیزنیم یه رسم اینجا یه پای کوتاه میزنیم و بدون هیچ زنجیره باز میایم این وسط بافتمون رو مثل دو رج قبل اینجا پیاده میکنیم یعنی 6 تا پای بلند میبافیم این وسط 2 3 4 5 و 6 و بینش 3 تا زنجیره 1 2 3 تا و همینجا دوباره 6 تا پای بلند میبافیم 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و 6 تا و
باز ببینین این وسط میایم یه پای کوتاه میزنیم، وسط این زنجیره ها رو پیدا میکنیم تو زنجیره سومی پای کوتاه و مجددا اینجا 6 تا پایه بلند میبافیم و بعد بینش هم 3 تا زنجیره. اینجا این بافت رو اینجا پیاده میکنیم و دوباره اینجا یه پای کوتاه و باز مجددا مثل این بافت رو اینجا پیاده میکنیم و تا انتهای رجتون رو به همین شکل دیگه ببافیم. منم میبافم الان. دوستان من تا انتهای رج رو بافتم. ببینید اول و انتهای این رانری که داریم میبافیم باید اینجوری باشه. حواستون باشه که اینا مال وسط هاست که ما 2 تا 6 تایی بینش هم 3 تا زنجیره میزنیم. کنارها باید به این صورت در بیاد و اینجا الان انتهای رج وقتی که 6 تا پای بلند رو بافتیم، باز ببینید این همون 2 رج قبلی 2 بار نخ روی قلاب میندازیم و همین زنجیره آخر این پایه رو طی 3 مرحله میبافیم و رج دیگه برای ما به اتمام میرسه. و حالا مجددا برای شروع رج جدید رج رو با 7 تا زنجیره شروع میکنیم. 2 3 4 5 6 و 7 و کارمون رو برمیگردونیم. ببینید دقیقا باز مثل 2 رج قبلی اینجا و میایم همینجا یه پایه بلند میبافیم که این کناره باید حتما برای ما شکل بگیره و دیگه امیدوارم که تمام رجا رو یادداشت کرده باشین. دیگه الان همجور تکراره دیگه، این بافت در 2 رج شکل میگیره و همجوری میبافین تا ارتفاعی که مد نظرتون هستش. حالا الان منم یه مقداری میبافم بعد میرم خدمتتون نشون میدم. اینجا الان ببینید اینو که بافتین دیگه دقیقا مثل این رج دیگه 7 تا زنجیره میزنین، یه پای بلند کنار 7 تا زنجیره ها و بعد دوباره 5 تا زنجیره. باز من خدمتتون توضیح میدم. 2 تا 3 تا 4 تا و 5 تا زنجیره میزنین و میاین این وسط این 3 تا زنجیره های رج قبلتون یه دونه پای بلند میبافین و 5 تا زنجیره. باز 1 2 3 4 و 5 دیگه. این رج 5 زنجیره ای هستش و همینجا دوباره در کنارش یه پای بلند دیگه پیاده میکنیم. ببینید ببافیم. منم یه چند رجی میبافم. دوستان عزیز من یه چند رجی بافتم و میخواستم که تمام شده کارم رو خدمتتون نشون بدم. ببینید به این شکل بافت شما باید در اومده باشه و بازم خدمتتون عرض کنم حتما رجا رو یادداشت بکنین که دیگه رجوع کنین به یادداشتاتون و ببافین تا اون ارتفاعی که مد نظرتون هستش. امیدوارم که این آموزش برای شما مفید بوده باشه و ببافین و لذت ببرین. تا آموزش بعدی خدا یار و نگهدارتون باشه.